سلام. نحوه تعویض لنت عقب پژو داریم. پژو، سمند و پارس یه نوعه. بریم تو برای تعویضش. پس چرخا داریم، یه پیچ نگه دارنده داره، بازش کنیم. با دو تا ضربه چرخ کاسه چرخ آزادش کنیم. خاطر خوردگی زیاد بنرها کاملا نابود شده. کاملا لد نابوده، هیچی لد نیست دیگه، به آهن رسید. بریم بازش کنیم. به یه هم بردست احتیاج داریم، به خارا رو آزاد کنیم. که خارم اینجا داره. اینم آزاد میکنیم. سیم ترمز دستی ها داریم، آزادش کنیم. با یه دو سو از زیر اهرم میکنیم. لنت به راحتی آزاد میشه. فنرش رو برمیداریم، میکشیمش. فنر سمتش بالا کاملا اوراق شده بود، عوضش میکنیم. کاسه چرخ به خاطر خوردگی زیاد این اولش لبه میفته. با سنگ فقط همین اول ما میگیریم تا موقع جا زدن لنت و ریگلاژ به راحتی بشه ریگلاژش کنیم. این لبه پایین اولا با سنگ میگیریم، چون یه لبه داره برای جا زدن کاسه و ریگلاژ لنت خیلی سخت میشه، ولی این لبه رو که بگیریم به راحتی میشه. احتیاج به تراش کامل نداره، فقط همین لبه رو با سنگ به این صورت میگیریم. همین لبه اول دور تا دورشو خشکه با سنگ میگیریم تا برای جا زدن کاسه به راحتی کاسه جا بره. لنت تا نو سر جاش قرار میدیم و فنراشو بزنیم جا و ببندیم. ریگلاژشو قرار میدیم. یه فنر داره از پشت، یه فنر رو میزنیم سر جاش. اهرم میکنیم به این صورت. به این صورت باش. یه فنر کوچک داره به این شکل. فنر رو به راحتی جا میزنیم. به این صورت. فنر رو بین ریگلاژ و لنت قرار میدیم. این طرف هم همینطور. فنر بزرگتر بالا قرار میدیم. یه طرفش اینجا، یه طرفش هم اینجا. آماده جا زدن.
یه طرف این طرف پمپ میفته، یه طرف این به راحتی پای جا با. دو تا خار داره، فنر و پولک شو بزنیم جو کی فنر، اینم پولک با استفاده یه هم برده است به راحتی خار و پولک ها جا. دو تا خار و پولک ها میزنیم جا، لنتا دقیق سر جاشون باید نیست. یه سیم ترمز دستی داریم، بزنیم یک سر جا. فنر پایینو سر جاش قرار میدیم. با اهرم کردن یه دو سو، یه طرف اول بزنیم جا، باز این طرف رو اهرم میکنیم به راحتی جا میره. این هم از تعویض لنت عقب پژو سمن 405 یه نوش. این هم از تعویضش. امیدوارم از آموزش خوشتون اومده باشه.